به نام خدا. امیدوارم حالت خوب باشه، لبت خندون باشه و امید نقش خیلی پررنگی توی زندگیت داشته باشه. قبل از اینکه بخوام پیام امروز رو بخونم، خواستم ذهنتو با این موضوع آشنا کنم که بعضی موقع میبینید چقدر زود داره میگذره، چقدر این موضوع کلیشه‌ایه. میدونی خیلی دوست داشتم جور دیگه بیانش کنم ولی دیدم واقعا واقعیته. یه دفعه میبینی یه مثلا 2 سال 3 سال از فلان اتفاق افتاده. اینو چجوری میفهمی؟ مثلا من چند تا از دوستام بچه دارن و مثلا یه دفعه بعد از یه مدتی بچه‌شون میبینم میگم خدایا این چقدر بزرگ شده. به این فکر نمی‌کنم که اون چقدر بزرگ شده، با این واقعیت که بابا 3 سال گذشته، 4 سال گذشته، مثلا آخرین بار بغل باباش بوده، تو الان مثلا داری میبینی که مثلا داره دوچرخه سواری میکنه. عمر داره میگذره. خیلی از مواقع ذهن من و تو درگیر خواسته هاست. خیلی از مواقع بلد نیستیم تو لحظه زندگی کنیم، بلد نیستیم لذت اون چرا که داریم ببریم. خیلی از مواقع واسه خود من فراز پیش اومده، مثلا با خودم گفتم اگر ماهی انقدر درآمده، اگر ان تومن بهش اضافه بشه چقدر عالی میشه. فراز چقدر همه چی خوب میشه اگه مثلا درآمد چند برابر بشه، اگه فلان پروژه اوکی بشه. بعد به خودم میگم چقدر من بی‌انصافم. تا حالا باور کن چندین و چند بار پیش اومده که من آرزوی مثلا چند برابر کنم، مثلا فلان قدر ان تومن مثلا به درآمدم در ماه اضافه شه، پیش اومده باز ذهن من نتونسته ازش لذت ببره، باز یه چیز دیگه ای رو خواسته، باز نیاز یه چیز دیگه ای رو تو زندگی من درست کرده. سرتو درد نیارم، نذاشته ازش لذت ببرم، نذاشته تو لحظه حال کنم. یه چیز بیخ گوشم هست بهش من میگم نشخوار فکری، مثل رادیو کنار ذهن منه، میگه فلان جای کار داره میلنگه، فلان جا فلان مشکل داره پیش میاد. ولی یه خبر خوب این که دیگه صداشو میشناسم. خیلی از مواقع دیگه یاد گرفتم تا میخواد شروع کنه حرف زدن به حرفاش گوش میدم، نمیتونم صداشو قطع کنم ولی یه لبخندی بهش میزنم و میذارم حرفاشو بزنه و دیگه خودم اتوماتیکوار کاری که بلدم رو انجام میدم. بعضی موقعام از دستم در میره. از خدا میخوام کمکمون کنه بتونیم نشخوار فکریمون و صداشو بشناسیم، بهش اجازه ندیم زیادی حرف بزنه، بهش اجازه ندیم برامون تصمیم بگیره، بهش اجازه ندیم که نذاره تو لحظه از زندگیمون لذت نبریم. برات هوشیاری از خدا میخوام که بهوش باشی، آگاه باشی. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی، یعنی این که تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر نیت کردیم آماده ای، میریم سراغ غزل امروز تا ببینیم کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برای امروز من و تو داره. اگر به باده مشکین دلم کشد شاید، که بوی خیر ز زهد ریا نمی آید. جهانیان همه گر منع من کنن از عشق، من آن کنم که خداوندگار فرماید. طمع ز فیض کرامت مبر که خلق کریم، گنه ببخشد و بر عاشقان ببخشاید. مقیم حلقه ذکر است دل بدان امید، که حلقه‌ای ز سر زلف یار بگشاید. تو را که حسن خدا داده هست و حجله بخت، چه حاجت است که مشاط ات بیاراید. چمن خوش است و هوا دلکش است و می بی غش، کنون به جز دل خوش هیچ در نمی باید. جمیله است عروس جهان ولی هشدار، که این مخدره در عقد کس نمی آید. به لابه گفتمش ای ماه رخ چه باشد اگر
به یک شکر ز تو دلخسته‌ای بیاساید. به خنده گفت که حافظ خدای را مپسند، که بوسه تو رخ ماه را بیالاید. خب این بود غزل. بی معطلی بریم سراغ تفسیرش. اینکه میگه تو یک ویژگی خیلی خوبی داری و اونم خوش ذاتیته و هرگز دنبال فریب دادن دیگران نیستی. به خاطر این خصلت خوبی که داری جایگاه خاصی رو در درگاه خدا داری. سعی کن در انجام کارات فقط خدا رو در نظر بگیری و هر کاری رو که انجام میدی در راه رضای خدا باشه، چون فقط خداست که ناظر بر تمام کارهای ماست. پس هیچ زمان از دستوراتش سرپیچی نکن و ارتباطت با خدای خودت قوی باشه، برقرار باشه. اگر جز اون دسته از کسایی بودی که نیت شغلی داشتی، اینو باید بگم که در حال انجام تغییر شغل هستی. نگران نباش، ذهن درگیر این ماجراست میدونم. نگران نباش، این شغل به نفعته و شک نکن که همه جوره رضایت تو جلب میکنه و ضرر نمیکنی. اگر جز اون دسته از عزیزانی بودی که نیت ازدواج داشتی، توی این پیام توصیه شده که این امر خیر حتما به نفعته و سعی کن هر چه سریعتر قدم برداری و آینده خوبی در انتظارته. اما دوستانی که نیت طلاق داشتن توصیه شده که فعلا دست نگه دارید و هیچ عجله نکنید. تو زندگیمون سعی کنیم هیچ وقت نسبت به مال مردم طمع و چشم داشتی نداشته باشیم. متاسفانه این روزا این خصلت بد خیلی ها درگیرشن و دائما نگاه میکنن که دیگران چی تو زندگی مادیشون دارن و چه چیزایی دارن و فکرشون اینه که ما هم باید عین اون باشیم یا بهتر اون داشته باشیم. هم موضوع چشم هم چشمی و این فقط یک نقص ذهنیه و باعث آزار و اذیت خودمون میکنه ما رو. نازنین، از لحاظ ظاهری و مادی چیزی کم نداری، اما به خاطر این ویژگی‌هایی که داری هیچ وقت احساس غرور نداشته باش. سعی کن در برابر دیگران متواضع باشی و بهشون کمک کنی. گاهی وقتا ما آدما انتظارات و توقعاتی از دیگران داریم و روی اونا حساب باز میکنیم که باعث میشه شادی و آرامشمون رو وابسته به دیگران بدونیم. انگار کلید هیجاناتمون رو توی جیب اونا جا گذاشتیم و خودمون هیچ اختیاری از خودمون نداریم. این طرز فکر اصلا درست نیست. اگر بخوایم آرامش و حال خوبمون رو تحت اختیار خودمون باشه، در درجه اول باید توقعاتمون رو اصلاح کنیم و از دیگران توقعات بیجا نداشته باشیم. بعضی از انسان‌ها یه سری باورهای غلط و اشتباهی تو ذهنشون دارن که این باورها واسهشون محدودیت ایجاد میکنه. پس باید سعی کنیم این باورهای اشتباه رو از ذهنمون پاک کنیم که مانع موفقیتمون نباشه. دوست خوبم، توی این فال واسط یه مسافرت اومده که توی این سفر اتفاق خیلی خوبی واسط میفته. حتما به این سفر برو که تغییرات خاصی توی زندگیت ایجاد میشه. و این بود پیام امروز. مرسی که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید و سپاسگزارتون هستم. لایک ها و کامنت های شما به من به شدت انرژی میده. اینو از من دریغش نکنید و اگر کانال رو سابسکرایب کنید به رشد چنل کمک میکنه. یه دعای کوچیک میکنم از حضور همه شما دوستانم مرخص میشم. پروردگارا مرا به بزرگی چیزهایی که داده ای آگاه کن تا کوچکی چیزهایی که ندارم آرامشم را بر هم نزند. پروردگارا اگر قرار است بسازیم قدرت ما و اگر قرار است بسوزیم طاقت ما عطا بفرما. پروردگارا به حق عزت دیاریمون کن که دیرتر برنجیم، زودتر ببخشیم، کمتر قضاوت کنیم و بیشتر فرصت بدیم. پوینده باشین و پایدار.